ای الله بدیم آمدیم یا الله برای صلح، آمدیم برای آشتی. الله آمدیم خود رو به قدمهای جلال تو بندازیم. آمدیم یا الله بگیم غیر از تو چاره‌ای نیست، ملجایی نیست، منجایی نیست. آمدیم بگیم یا الله دوری تو تلخه، ظلمته، نکبته، دوری تو رسواییه، دوری تو بربادیه، دوری تو یا الله بربادیه. مولا الله تجربه کردیم دوری تو رو. الله تلخه، الله تلخه، الله تلخه. الله ما رو به خود وان نگذار. الله طرفت العین پلک به هم زدن. الله ما رو به خود وان نگذار، به خود وان نگذار. الله به خود